به انتهای رج 6 رسیدیم. آخرین پای پیکوت و پای بلند رو که زدم وصل میکنم به پای کوتاه ابتدایی رج. خب پس ببینید الان 2 سری پیکوتامون برجسته شدن. اینا رو موقع سوزن کشی میتونیم مرتب کنیم تا شکل درست خودشون رو پیدا کنیم. توی رج 7 مجددا من باید برم پشت این قسمت پیکوت و پای بلند. ببین این پای بلنده و این پیکوته. پس اینجا من ابتدای رج که بست زدم میرم پشت پیکوت، یعنی اصلا پیکوت رو شما با دستتون بخوابونید این فضا کاملا دیده میشه. اول یه بست میزنم، یه زنجیره و همینجا یه پای کوتاه. حالا 5 تا زنجیره میزنم و 2 تا نخ دور قلاب روی زنجیر اول از پایین یه پای دوبل میبافم و مستقیما دوباره پیکوت بعدی رو اگه بخوابونم ببینید این فضای خالی بینش کاملا مشخصه. در واقع این همون پای بلندیه که ما بافتیم. وقتی قلاب رو ببرید به راحتی میتونیم یه پای کوتاه ببافیم. بازم 5 تا زنجیره میزنم، 2 تا نخ و از زنجیره پایین یه پای دوبل میبافم. دوباره پیکوت بعدی رو بخوابونید، ببینید پشتش کاملا بازه. یه پای کوتاه و 5 تا زنجیر رو پای دوبل. به همین ترتیب شما میتونید تا انتهای رج ببافید و انتهای رج هم که به این پای کوتاه ابتدای رج بست میزنیم و این رج الان رج 7 بود و برای شروع رج 8 برمیگردیم. به انتهای رج 7 میرسیم. من بست آخر رج رو میزنم. برای شروع رج 8 دور همین پای کوتاه اولم یه پای کوتاه برجسته از رو میبافم و باید دور این 5 زنجیره، ببینید توی رج قبل یه 5 زنجیره داشتیم یه پای دوبل، ما دور این 5 زنجیره باید بافت انجام بدیم. 4 تا پای بلند میبافم سه و 4 3 تا زنجیره میزنم و ببینید برای اینکه تبدیل به پیکوت کنم این 2 تا نخو میگیرم و قلابو ازش رد میکنم و تبدیل به پیکوت میشه. حالا تو همین فضا 4 تا پای بلند دیگه میبافم. و دور این پای بلند پای کوتاه رج قبل یه پای کوتاه برجسته از رو میبافم و مستقیما دوباره میرم توی فضای 5 زنجیره بعدی 4 تا پای بلند پیکوت و 4 تا پای بلند. ببینید بافتمون به این ترتیب میشه. پس 4 تا پای بلند میبافم، 3 تا زنجیر پیکوت میکنم، دوباره تو همین فضا 4 تا پای بلند میبافم، روی این پای کوتاهمون یه پای کوتاه برجسته از رو و به همین ترتیب تا انتهای رج 8 میریم و برای بست انتهای کار برمیگردیم. خب به پایان رج 8 رسیدیم. بست میزنیم به اولین پای بلند ابتدای رج و بعد 3 تا زنجیره میزنیم. ببینید توی رج 9 ما باید روی این پای دوبلامون بافت انجام بدیم. در نتیجه گلبرگو اگه بخوابونید کاملا پای دوبل واضح هستش و میتونیم روش بافت انجام بدیم.
برای شروع کار ما باید قلاب رو از زیر پای دوبل برداریم، یه نخ بگیریم و یه پای کوتاه بزنیم، یه زنجیره، بعد دوباره از همین سمت بالای پای دوبل نخ میگیریم، یه پای کوتاه میزنیم، بعد 5 تا زنجیر میزنیم و یه پای دوبل از یه پای دوبل از زنجیر اول از پایین میبافیم. درسته؟ پس برای هر گلبرگ ما باید این بافت رو انجام میدیم و ببینید گلبرگامون حالا به شکل ایستاده قرار میگیره دیگه، مثلا خوابیده تو سطح نیست. پس دوباره گلبرگ بعدی رو میخوابونیم، قلاب رو از زیر پای دوبل وارد میکنیم، یه نخ میگیریم، پای کوتاه میزنیم، یه زنجیره و مجدد قلاب رو از بالای پای دوبل وارد میکنیم و یه پای کوتاه میزنیم و 5 تا زنجیره، یه پای دوبل از زنجیر پایین، اولین زنجیر پایین و به همین ترتیب. ببینید روش بافتمون به این صورت هستش. من یک بار دیگه انجام بدم. از پایین پای دوبل یه پای کوتاه می بافیم، یه زنجیره، از بالای پای دوبل یه پای کوتاه، 5 زنجیره و پای دوبل ببافید تا انتهای رج. برای اتصال برمیگردیم. خب به انتهای رج 9 میرسیم. وقتی که آخرین بافت رو انجام دادیم، ببینید ما ابتدای رج 9 3 زنجیره زده بودیم، پس بست میزنیم به سومین زنجیره از اون 3 زنجیرمون، یه دونه زنجیره میزنیم. برای رج 10 ما باید داخل این 5 زنجیره بافت انجام بدیم. گلبرگ های شبیه این بافت باید ببافیم. ادامه کارمون به این صورته که یه پای کوتاه، یه زنجیره و یه پای کوتاه داشتیم. روی پای کوتاه دوم یه پای کوتاه برجسته از رو می بافم و وارد فضای 5 زنجیره میشم. 4 تا پای بلند می بافم و پیکوت 2 زنجیره یا 3 زنجیره فرق خاصی نداره، از دیوارش میگیرم و پیکوت میزنم. دوباره تو همین فضای 5 زنجیره من باید 4 تا پای بلند ببافم و بازم میرسم به این پای کوتاه، فضای تک زنجیره و پای کوتاه. پای کوتاه اول فضای تک زنجیره رها میشه، قلاب رو وارد پای کوتاه دور پای کوتاه دوم رو میگیرم و یه پای کوتاه برجسته از رو میبافم. ببینید یه همچین شکلی ایجاد میشه. پس این گلبرگای ردیف قبلم دیگه اومد بالا، چون ما تو قسمت به اصطلاح پای دوبلامون چون بافت انجام دادیم، پای دوبل به عقب کشیده میشه و گلبرگا به بالا کشیده میشه. پس کل رج 10 به این ترتیب هستش. من یک بار دیگه میبافم دور فضای 5 زنجیره، 4 تا پای بلند و 3 تا زنجیره برای پیکوت. از دیواره پایه ها میگیرم، پیکوت میسازم و دوباره تو این فضا 4 تا پای بلند دیگه میبافم. بازم میرسم به این پای کوتاه تک زنجیره و پای کوتاه دوم رو از دور یه پای کوتاه برجسته از رو میبافم. کل بافت به همین ترتیبه. ببافید، اتصال آخر رج رو برمیگردیم و میزنیم.
به انتهای رج 10 رسیدیم. دست آخر رج رو به پای کوتاه برجسته اول رج میزنیم. یه زنجیر میزنیم. برای شروع رج 11 ما باید روی این پای کوتاه دو رج قبل، پای کوتاه اولمون بافت انجام بدیم. ببینید اگه یادتون باشه ما قبلا رو پای کوتاه دوم بافت انجام داده بودیم. این رج باید رو پای کوتاه اول انجام بدیم. پس من قلاب رو میبرم قسمت پایین کار، دور پای کوتاه از پشت و نخ میگیرم به این صورت و یه پای کوتاه میزنم. بعد این گلبرگم رو میخوابونم روی پای دوبلش 6 تا پای بلند میبافم. 1 2 3 4 5 و 6. دوباره میرسیم به این 2 تا پای کوتاه، اینو که بافته بودیم رو پای کوتاه اول. پس قلابو میبرم پایین، از پشت پای کوتاه اول یه نخ میگیرم، یه پای کوتاه برجسته از پشت. ببینید الان این گلبرگمونم مثل گلبرگ رجای قبل حالت ایستاده به خودش گرفته، چون ما داریم روی پای دوبلش بافت انجام میدیم. پس حالا بعد از اینکه پای کوتاه اول رو بافتم میرم روی پای دوبل گلبرگ بعدی 6 تا پای بلند میبافم و دوباره روی پای کوتاه اول پای کوتاه برجسته از پشت. پس همین بافت رو ادامه بدید تا انتهای رج 11 بیایم بست ابتدای کار رو بزنیم و رج 12 رو شروع کنیم. به انتهای رج 11 رسیدیم. آخرین 6 پای بلند رو بافتم و به بست به پای کوتاه اول رج بست میزنم. خب برای رج یه لحظه اول اینو بهتون نشون بدم. ببینید پشت بافت به این شکله و تمام این گلبرگ ها به بالا اومده. برای شروع رج 12 ما با یه بست میریم پشت پای بلند اول و 3 تا زنجیره میزنیم به عنوان پای بلند برجسته از پشت مربوط به پای بلند اوله. روی 2 تای دیگه پای بلند برجسته از پشت میبافم. 3 تا زنجیره میزنم و روی 3 پای بلند دیگه هم پای بلند برجسته از پشت. و سومی رو میبافم. پس ببینید روی تمام 6 پای بلند 6 تا پای بلند برجسته از پشت میبافم. بین هر دو دسته ستاییش 3 تا زنجیره میزنم. به این پای کوتاه برجسته از پشت کاری ندارم، بافتی روش انجام نمیدم، مستقیما میرم روی دسته 6 تایی بعدی. دوباره رو تک تکشون پای بلند برجسته از پشت میبافم. بین سومی و چهارمی پای بلندا 3 تا زنجیره میزنم و به همین ترتیب رج 12 رو میبافیم تا برای بست انتهای رج که به سومین زنجیره از پای بلند اول هست برمیگردیم. به انتهای رج 12 رسیدیم. آخرین بافت رو انجام دادم و میرم روی سومین زنجیره از پای بلند اول یه بست میزنم. همین جای زنجیره و رو همین پایه یه پای کوتاه میبافم. روی پای بلند بعدی هم یه پای کوتاه، رو پای بلند بعدی هم یه پای کوتاه. به فضای 3 زنجیره که رسیدیم یه پای کوتاه، 3 تا زنجیره و یک پای کوتاه.
و تمام این پای بلندای برجسته از پشت هم روشون پای کوتاه میبافیم. پس ترتیب بافتمون به همین صورت هستش. روی پای بلندامون پای کوتاه میبافیم و تو فضای 3 زنجیره یه پای کوتاه، 3 تا زنجیره و 1 پای کوتاه. ببینید به این ترتیب میشه بافتمون. ادامه بدید تا انتهای این رج و برای بست میام که بست رو انجام بدیم.